حاکمانی دو کشور همسایه در روزهای زادروز و عید با تحفه‌های عجایب به همدیگر ذکاوت نشان می‌دادند. روزی یکی از حاکمان مشهورترین هیکل‌تراش کشورش را به حضور خود دعوت کرد. از او خواست تا 3 هیکل آدمی طلایی خیله سازد. فرقیت در بین آنها وجود داشت. تنها هر دویشان می‌دانستند هیکل‌ها آماده شدند و در روز مولودی که حاکم کشور همسایه به او فرستادند. در نزد هیکل‌ها مکتوبی گذاشته شده بود. در مکتوب چنین نوشته شده بود: من زادروز شما را با این 3 هیکل طلایی تبریک می‌نمایم. این 3 مجسمه ظاهراً به هم مانندند، اما یکی از آنها نظر به دوی دیگر خیلی ارزشمندتر است. وقتی که آن هیکل را یافتید به من خبر دهید. حاکم صاحب جشن مجسمه ها را برکشید. وزنشان با هم برابر بودند. هر کسی که در کشور از صنعت معماری خبر داشت دعوت نمودند. آنها هیکل ها را از نظر گذراندند، آموختند، سنجیدند، ولی در بین هیکل ها فرقی نیافتند. روزها می‌گذشتند، اما در تمام کشور آدمی عاقل نماند که سیر هیکل ها را حل کند. در مملکت جوانی دانایی را از سبب جرم حبس کرده بودند. به گوش حاکم نام جوان رسید. فرمان داد تا او را بیاورند. از جوان حکمت هیکل ها را طلب نمود. جوان زیرک اول هیکل ها را با دقت آموخت. بعد خواهش کرد که سیم خیلی تنوب آورند. او سیم را از گوش هیکل اول وارد کرد و سیم از دهان هیکل برآمد. پس از آن سیم را از گوش هیکل دوم وارد کرد. این دفعه از گوش دیگرش برآمد. او سیم را به گوش هیکل سوم گذاشت، اما سیم از هیچ کجا نبرآمد. از جویچه سطح دل فرآمد و دیگر پیش نرفت. حاکم حادثه را دیده سیر هیکل ها را درک نموده پیام همسایه را فهمید و در جواب نوشت: شخص چیزی را که به گوشش میگیرد و بیرون میکند مقبول نیست. اگر آن چیزی که یک گوشش درآید و از دیگرش بیرون شود، آن شخص هم قابل قبول نیست. سلام باد به شخصی ارجمند که آن چیزی که به گوشش درآید و به دلش میگراند. تشکر برای این تحفه پرمضمون.